مست و جوان و سرخوش و سرشار تاجیک است. شاداب و سبز و کاکب و عیار تاجیک است. مانند دیگران نبود خار رهگذر، آزادتر ز کاج و سپیدار تاجیک است. در سینه اش ادبکده شعر فارسی، فرهنگ را همیشه علمدار تاجیک است. تاجی سری تمامی اولادهای فارس، عشق و امید کابل و فرخار تاجیک است. در عرصه مبارزه و صحنه نبرد، در عرصه مبارزه و صحنه نبرد، دانی ز هر کی بیش فداکار تاجیک است. با رودبار هم نفس و عاشق سپهر، بر روی خشم و سیکده دیوار تاجیک است. خواندیم در میان چشمهای ساده ات، پرشور و با محبت بسیار تاجیک